سلام. گرند امروز به شهر وایمار اومده. شهر ایدئال کلاسیک‌ها مثل گوته و شیلر و البته هیتلر. تاریخ وایمار تاریخ خیلی پرفراز و نشیبیه، اما ما امروز اینجا نیستیم که کل این تاریخ رو با هم دیگه مرور کنیم. ما امروز می‌خوایم ببینیم که بناهای به جای مونده از دوران نازی‌ها چطور باهاش برخورد شده و اساساً چرا هیتلر این شهر رو از بین تمام شهرهای توی آلمان انتخاب کرده که یه سری از بناهاش رو اونجا بسازه. در آغاز دهه 30 میلادی معماری برگرفته از مکتب باوهاوس در آلمان غالب بود. اما یواش یواش با قدرت گرفتن حزب نازی، معماری تاریخی و نئوکلاسیک شروع به شکل گرفتن کرد. این معماری اگرچه که ویژگی‌های خاص خودش رو نداشت، اما به هیچ عنوان ما نمیتونیم کتمان کنیم که یک سری ویژگی‌هایی داشت که اون رو متفاوت می‌کرد از بقیه شکل‌های معماری. معماری قدرتمندترین ابزار برای بیان نظرات ناسیونال سوسیالیست ها بود. آدولف هیتلر معتقد بود که معمار رایش جدیده. اون معتقد بود که نابترین شکل ممکن برای بیان ایده هاش در معماری تجلی پیدا میکنه. ما الان در یکی از گاوفروم‌های باقی مونده از زمان نازی‌ها هستیم. گاوفروم‌ها قرار بود نماد و مرکز قدرت دولت رایش باشن. مجموعه‌ای که در اون ساختمان‌های اداری، مقر فرماندهی و میدان رژه قرار داشت. چیزی که دارین پشت سر من می‌بینین قرار بود میدان رژه باشه که بر اثر مرور زمان به خاطر اینکه حکومت فعلی علاقه‌ای نداشته که بخواد تأکید کنه بر کاربری که قبلا داشته این میدان، الان تبدیل شده به یک پارکینگ زیرزمینی. اگر به این سمت بخوایم نگاه کنیم، قرار بود در جایی که با این دیوار قرمز الان مشخص شده، قرار بود یه زمانی هیتلر در اینجا سخنرانی کنه. همینجوری که گفتم میدان رژه بود، هیتلر قرار بود در اینجا صحبت کنه و بتونه اون جمعیتی رو که از اعضای حزبشن و طرفدارش هستن اینجا ملاقات کنه و براشون سخنرانی انجام بده. گفتن معماری نازی‌ها سبک خاص و منحصر به فردی ایجاد نکرد، اما دستخط نازی‌ها در بناهای اونها قابل مشاهده است. تقارن‌های خیلی ساده، بناهای سنگی خیلی ساده، خطوط عمودی و افقی و ساختمان‌های بزرگ صلبی که قرار بود نشون دهنده نفوذناپذیری و قدرت حزب نازی باشن. اینها ویژگی‌هایی بود که میشه توی اکثر ساختمان‌های نازی‌ها اونها رو دنبال کرد و دید. نمونهش مثلا توی این سردری که پشت سر من دارین می‌بینین قابل مشاهده است. خطوط کاملا ساده است، تقارنی که ازش صحبت کردم قابل دیدنه، ولی در این حال خب خیلی ساده است. در حقیقت یک چیزی برگرفته از اون معماری کلاسیک و ویلهلمی، اما به شکل ساده شدهش. جا داره به این نکته اشاره کنم که در تمام بناهای به جا مونده از دوره نازی‌ها به یک نحوی امکان فیلمبرداری و استفاده درون وجود نداره، به خاطر اینکه همچنان خطر این احساس میشه که از طرف نازی‌ها سوء استفاده بشه در جهت مقاصد تبلیغاتیشون. به خاطر همین خیلی مشکل فیلمبرداری و تصویربرداری در این مکان‌ها. و همچنین چیز دیگه که باید اضافه کنم اینه که ساختمان‌هایی که الان داریم می‌بینیم در این مجموعه
تمامشون تغییر کاربری داده شدن. در حقیقت خیلی مانوری داده نمیشه روی اینکه این بنا باقی مونده از دوره نازی هاست و هر کدوم الان در حال حاضر یه اداره و یه ارگانیه که کاملا فرمش رو به لحاظ داخلی و تزئینی تغییر دادن و دیگه قابل تشخیص نیست خیلی چیزی که در ابتدا در اون وجود داشته. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. اینجا هتل الفانت در شهر وایمار، هتلی که هیتلر بیش از 40 بار در اون اقامت داشت. اولین باری که در این هتل اقامت کرد در سال 1926 بود، زمانی که اولین کنگره حزب نازی در اینجا برگزار شد و اون در اون موقع پیشوا نبود، بلکه به عنوان یک خبرنگار اینجا حضور پیدا کرده بود. بعدها وقتی که اون به عنوان پیشوا انتخاب شد، در این هتل اتاق مخصوص خودش رو داشت، اتاق شماره 100 که البته خب بعد از اون مسئولین هتل سعی کردن که با اسکان دادن افراد متفاوت دیگه که مشهور هم بودن این تاریخی که وجود داره در مورد این تاریخ و این هتل رو به یه نوعی از بین ببرن. این تراسی که پشت سر من می‌بینین و البته با یه بنر تقریبا پوشیده شده، تراسیه که هیتلر از اینجا با اعضای حزب خودش و مردمی که اون رو فرا می‌خوندن از بیرون که براشون سخنرانی کنه صحبت کرده. به همین خاطر این تراس از یه جهاتی خیلی مهمه، اما از یه طرف هم خب سعی میشه خیلی تأکید نشه روی اون اتفاقی که در اون افتاده، یعنی سخنرانی‌هایی که هیتلر در اون برگزار کرده.